مصرف دخانیات مانند کشیدن سیگارت، استفاده از نسوار و یا دود کردن تنباکو به هر روش دیگر کدام پیامدهای ناگوار را بالای صحت ما دارد؟ سلام، من حمیدالله میرزایی هستم. در این ویدیو فعالیتی را در مورد اضرار استفاده از دخانیات در نظر گرفتم که چگونه بتوانیم برای دانش آموزان آن را عملا نشان دهیم. برای اجرای این فعالیت ما و شما به مواد و وسایلی که ضرورت داریم عبارتند از یک عدد بوتل پلاستیکی با حجم 1 لیتر و یا بیشتر، مقدار پنبه پاک، یک دانه سیگارت، با یک عدد لایتر، یک دانه چاقو یا قیچی، یک عدد سرنج، مقدار آب و یک ظرف برای ذخیره آب. روش کار چگونه است؟ اول ما و شما میگیریم با استفاده از یک عدد چاقو و یا هر وسیله ممکن دیگه در قسمت سر بوتل یک سوراخ ایجاد میکنیم به اندازه ای که ما و شما بتانیم سیگارت در اینجا جای به جای بسازیم و همچنان در قسمت تای بوتل یک سوراخ ایجاد میکنیم که آب از بوتل خارج شود. برای اینکه ما و شما بتانیم خروج آب تنظیم کنیم، اجازه بدیم که آب از بوتل خارج شود یا آب قید بسازیم، اینجا یک سرنج نصب میسازیم که ما قبلا را نصب کردیم. اینو چیکار میکنیم؟ بوتل میگیرم پر از آب میسازم، یعنی داخل بوتل آب پر میسازم. وقتی بوتل پر آب شد اینو چیکار میکنیم؟ در قسمت دهانه بوتل یک مقدار پنبه پاک میگیریم قرار میتیم. پنبه پاک قسمی که پنبه داخل آب سقوط نکنه، فقط در قسمت دهانه بوتل قرار بگیره. به شکل سیگارت میگیریم بالای سر بوتل نصب میسازیم. وقتی سیگارت نصب شد این را میگیریم بالای بوتل قرار میتیم. سیگارت که بالای بوتل قرار گرفت اینو میگیریم بوتل خود بالای ظرف ذخیره آب میبریم به شکل. سیگارت ما روشن میسازم. اگر ما آب اجازه بدیم خارج شود، برای آب اجازه میدیم که خارج شود، شما میبینین که دود سیگارت زمان که آب از بوتل تخلیه میشه داخل بوتل هدایت میشه، یعنی طرف داخل بوتل میره. ما و شما میبینیم وقتی سیگارت خلاص شد، بعد از اینکه سیگارت کاملا ختم میشه میریم دوباره وضعیت پنبه‌ای که در مقابل دود سیگارت قرار گرفته بود او را بررسی میکنیم تا ببینیم که استفاده از یک عدد سیگارت چقدر تغییرات میتونه بالای سیستم تنفسی ما به بار بیاره. شما میبینین که سیگارت کاملا خلاص شد. الان ما آب قید میسازم، سیگارت از اینجا دور میسازیم. اینو مرحله است که بریم پنبه را بررسی کنیم که کدام تغییرات در پنبه به وجود آمده. ما و شما میبینیم که فقط با استفاده از یک عدد سیگارت چقدر تغییرات بالای از پنبه به وجود آمد. یک نمونه از پنبه پاک هم اینجا داریم و پنبه‌ای که توسط از او فقط یک سیگارت فیلتر شده، یعنی دود یک سیگارت عبور کرده. بنابراین دود کردن سیگارت و یا دود کردن تنباکو به هر روش دیگر میتواند سبب بروز امراض مختلف از قبیل سرطان ها، تشدید بیماری های تنفسی، بیماری های قلبی، عروقی، مغزی، دیابت، چون بالای تولید میزان انسولین تاثیر خود داره، تضعیف سیستم ایمنی بدن، امراض دهان و دندان، مشکلات بینایی و حتی مشکلات شنوایی نزد استفاده کننده گردد. امیدوارم فعالیت را که در نظر گرفته بودم براتان مفید و مؤثر بوده باشه. بیننده ویدیوهای بعدی ما باشید. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.